درود خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. همین الان برقای ما اومده، هنوز اینترنت من کامل وصل نشده و هنوز چارت من بالا نیومده. این معضل رو ما داریم دیگه، هر روز برق میره و این دیگه تو ایران هستیم دیگه. مجازات ماهی که تو ایران زندگی میکنیم، متاسفانه کارش هم نمیشه کرد. امیدوارم حالا وصل بشه. بازار یه 4 دقیقه است که باز شده، یعنی الان توی اولین کندل. بله میبینید که چه حرکتی هم کرده. من درست بکنم اینجا. بله پر قدرت ریخته. حالا چیزایی که تحلیلایی که من انجام داده بودم رو میبینید روی چارت. ببینیم که تو تایم بله رسید به این اوردر بلاک 1 ساعته. حالا باید دید که میخواد برگرده بالا یا نه. داره یک عکس العمل هایی میده. من رو کندل 5 دقیقه اول حق ورود ندارم. این پلنیه که جدیدن چیدم با یک گپ نزولی هم باز شد. منتظر میمونیم فعلا. خب این نقدینگی هایی که این بالا تشکیل داده، اینها همه نقدینگی های مهمی هستن که میتونه بهشون حمله بکنه. الان در حال حاضر من این کف رو در نظر میگیرم، رسید به اوردر بلاک، میتونه از اینجا بره بالا. من یه ذره تحمل میکنم که تاییدیه بگیرم، چون خیلی سرعت و نوسانش بالاه، ممکنه که دوباره نزول هم بکنه. بعد 4 ساعت هم میبینید که به اوردر بلاکش رسیده. ما فعلا منتظر میمونیم تا ببینیم که سیگنالی به ما میده یا نه. فعلا ما تو این مدتی که برقا توی این تایم میره مجبوریم ویدیو رو اینجوری شروع بکنیم، یهو انگار که وسط کار هستیم دیگه. من آماده میشینم تا برق میاد سیستم رو روشن میکنم و سریع وارد میشم به چارت. ببینیم این کندل چه عکس العملی میده. تقریبا 50% بادی این کندل قبلیه اومد، بعد دوباره اومد پایین. اگر یک بار دیگه بخواد حمله بکنه میشه روش فکر کرد که بخوایم وارد بشیم. این سقف برای من مهم هست. من این سقف رو هم مشخص بکنم. این لگ الان هنوز کفش برای من کامل مشخص نشده، هنوز کف مشخصی نداره. این فعلا علل حساب من گذاشتم این به عنوان آخرین نقطه‌ای که بهش حمله کرده. معامله دیروزمون رو دیدید که چقدر واقعا خیلی نقره داغ کرد ما رو بازار. دقیقاً به استاپی که من خودم گذاشته بودم نرسید. من زودتر بستم، احساس کردم که دیگه الان داره میاد بزنه دیگه، چون یه مقدار از اون استاپی که مد نظرم بود بزرگتر شده بود. گفتم بذار همون استاپ معمول خودم باشه. تا بستم ریخت کامل، به تیپی 2 منم رسید. اصلا یه چیز عجیب غریبی بود واقعا معامله دیروز. فکر میکنم از اینجاها یک صعودی بخواد بکنه، چون به نقطه حساس 1 ساعته و 4 ساعته رسیده. من یه ریسک بذارم ببینم این کندل چطور بسته میشه. خب ببینم عکس العملش به این افیجی چیه. یه افیجی اینجا ساخته. خب اینجا فکر کنم به این گپه که پرش کرد یه عکس العمل نشون بده. اگه بخواد بره بالا من یه ریسک میکنم بچه‌ها، تنها معامله‌ام هست، چون این نقدینگی های این بالا مونده. الان نقدینگی پایین گرفته شده. 15 دقیقه هم نگاه کنیم. رسیده به اوردر بلاک 15 دقیقه هم رسید. میتونه که بره بالا، مگه اینکه بخواد بشکنه دیگه. حالا صبر میکنه ببینیم نشونه‌ای به ما میده. معامله دیروز دقیقاً یک درس بزرگ داشت که تا مادامی که به استاپتون نرسیده و فیل نکرده معاملتون رو، دست بهش نباید بزنی. با این که نگاه کنید چه کندل های صعودی قدرتمندی زد. من نوک کندله بستم، دقیقاً از همون نوک ریخت. خب داره به ما یک سیگنال هایی میده.
ببینیم به این FVG میرسه چه عکس العملی میده. خب به FVG رسید. من یه ریسک میکنم بچه ها، چون احساس میکنم که از اینجا بخواد بره بالا یه ذره دیر وارد شدم. این تک معامله امروز ما هست. ببینیم این سرنوشتش چه میشود. من دارم اینجا خلوت میکنم این تحلیل قبلم رو. خب رسید الان به اون اوردر بلاک مهم. ببینیم زورش میرسه. خب اینجا الان یه سقف مهم داریم و این نقدینگی ها رو داریم که میتونه به این نقطه عکس العمل نشون بده و دوباره بخواد بیاد پایین. البته اینجاها دیگه من به TP 1.5 من میرسه میتونم ریس فری بکنم. حالا ببینیم که چطور پیش میره. من TP 2 من میذارم. خب کندل سعودی خوبی بست، یعنی کامل اون FVG که خدمتتون عرض کنم که ساخته بود، FVG نزولی اینجا رو کامل پوشوند. حالا باید ببینیم که آیا حرکت میکنه. فعلا اینجا چالنجی داره دیگه که بخواد حرکت بکنه. امیدوارم که به زورش برسه که بخواد ادامه بده. نقطه حساس مهم این سقفه هست اینجا رو هم اگه بتونه خوب رد بکنه دیگه احتمال داره که سقف روز رو هم بخواد ببینه. بله یه لحظه قطع شد تصویر من. بله به TP 1.5 ما رسید. من ریس فری میکنم. امیدوارم که ادامه بده دیگه. پر قدرت امیدوارم که بره به TP 2 ما برسه. این نقطه حساسی هست دیگه، میتونه پرت کنه قیمت رو به سمت پایین. حالا ما دیگه ریس فری کردیم دیگه. قیمت امیدوارم که برسه به TP 2 ما. خیلی پر قدرت اگر ادامه بده یه مقدار دیگه. اینجا نقطه حساسیه. امیدوارم که بتونه خودشو نگه داره تو این کندل بالا. مثلا تو همین کندل TP ما رو بده ممنونش میشیم. تو لبه TP 2 ما رفت ولی خب برگشت پایین. اینجا کاملا میتونه بیاد پایین چون به اون نقطه‌ای که باید میرسید رسید. چون اینجا یه FVG هست دقیقا نقطه ورود ما، احتمال داره بخواد بیاد به اینجا برسه. فعلا ما تو اون لوپ معاملات ضررده و سود نشو گیر کردیم دیگه. تا لبه استاپ ما هم اومد، همونجور که تا لبه TP رفت تا لبه استاپ هم اومد. خب این نقطه حساسی بود دیگه. اینجا نقدینگی بود، باید با این نقدینگی پایین میزد. حالا شانس ما افتاد توی نقدینگی بعدی TP ما. حالا امیدوارم که این ادامه مسیر رو بره. چه مووینگ اوریج تایم 15 دقیقه هست، 3 دقیقه دیگه هم بسته میشه. ببینیم این چالش این وسط کی پیروز میشه دیگه، خریدارا یا فروشنده ها. این یه تیکه رو رد بکنه دیگه تا اینجاها تا سقف میتونه بیاد.
سقف هم نتونست بزنه، سقف کندل بغلش رو نتونست بزنه فعلا، نه کف رو زده نه سقف، فعلا تو یک فشردگی اون تو گیر کرده دیگه. امیدوارم مثل اون یکی یه دونه معامله گرفته بودیم همینجوری گیر کرده بود، آخرش هم اومد استاپ ما رو زد. امیدوارم حالا این گیر نکنه اینجا. جدیدن خیلی کم حرکت میکنه. نگاه کنید توی لحظه باز شدن بازار دیروز مثلا نگاه کنید چقدر کم حرکت کرد. خیلی داو جونز اینجوری حرکت نمیکرد. نگاه کنید توی روز قبلترش چقدر کم حرکت کرد. حرکت‌های بزرگشو دیگه خیلی وقته که انجام نمیده، چون بازار نزولی هست. حرکت‌های بزرگ سعودی رو انجام داد، نقدینگی پایین درست کرد و حضورتون عرض شود که دیگه اون حرکت چون داره نزول میکنه اصلاح میکنه، اون حرکت‌های بزرگ رو کمتر انجام میده تا دوباره اون بیس حرکتی خودش رو پیدا بکنه و دوباره بخواد که صعودهای بزرگ رو انجام بده یا نزولهای بزرگ. این نوسان میتونه دیگه استاپ ما رو بزنه، ریسفیری ما رو بزنه، بیاد پایین بعد به بالا. در تا 50% این لگش رو که دقیقا همین نقاط هست رو اصلاح بکنه. ما پایبندیم به پلنمون. این ریسفیری رو بزنه دیگه معامله امروز ما تعطیل میشه. از اون نقطه هاییه که قیمت توش گره میخوره، یک گره ایجاد میکنه قشنگ. ببینید چقدر سریع در عرض 1 ثانیه میاد شکل کندل اصلا عوض میکنه. نزولیش نکنه حالا خوبه، نه حالا دیگه حالت دوجیوارش کرد دیگه، دوجی سعودیش کرد. یعنی داره کثیف کار میکنه، هم سقف کندل قبل رو میزنه هم کف کندل قبل رو میزنه، اصلا معلوم نیست داره چی کار میکنه. دقیقا نقطه یه که اینجا کثیف کار میکنه، ممکنه این بیاد اینو بزنه، ممکنه هم بیاد اینو بزنه، اصلا هر دو جهتش کاملا شدنیه. بله فشار خرید رو میبینید روی این کندل. مشخصه که این نقطه خریدارها هم زیاد هستن و این نقطه فروشنده ها زیاد هستن. ببینیم حالا کدومشون زورشون میچربه دیگه. 2 بار نگاه کنید قشنگ تا لبه ریسفیری من اومد پرقدرت. این یه تیکه مهمه دیگه. الان دوباره میره این سقف رو میزنه، دوباره حمله میکنه میاد اینجا. ببینیم زودتر به کدوم میرسه دیگه. فعلا الان 2-1 به نفع ریسفیریه. 2 بار حمله کرده، اینجا 1 بار حمله کرده. یه دقیقه دیگه این کندل بسته میشه، ببینیم میتونه خودشو نگه داره یا مثل این کندل قبلیه که باش نزول میکرد اومد بالا. این هم یه موقع میبینیم با فشار فروش میاد پایین و دوجی بسته میشه همینجور که میبینید. تی پی ما نگاه کنید تو 15 دقیقه دقیقا هم چسبیده به این اوردر بلاکه.
خورده بلاک مهمیه، اصلا نقطه مهمیه. TPM ما جای خیلی حساسی قرار گرفته و شکستش یه مقدار سخته، ولی ما پایبندیم. دیروز پایبند نبودیم به خاطر چند پیپ معامله رو حضورتون عرض شود که بستیم و قیمت رفت TP2 ما رو داد. دیدید چه اتفاقی افتاد؟ تا ثانیه 28 کندل اینجا بود. یهو که داره کندل بسته میشه ببینید یه فشار خریدی بهش اضافه شد که مثلا کشیدش اصلا بالا. ببین اصلا شکل کندل چه شکلی شد. یه پینبار صعودی شد. در عرض چند ثانیه اصلا شکل کندل از یک حالت نزولی قدرتمند تبدیل شد به یک کندلی که فشار خرید روشه. این بار اگه دوستم بره بالا تا این لبه ها برسه دیگه من توی TP1 ریسک فری میکنم دیگه، یعنی میکشونمش تا TP1 که اگه دیگه بخواد بیاد پایین دیگه تو همون TP1 ما حداقل یک TP رو گرفته باشیم. یه مقدار دیگه بره بالاتر ریسک فری رو میرم تو P1 دیگه. اگرم زد دیگه زد، چون دیگه واقعا بسته کننده شد. من واقعا راضی شدم که همون یه TP رو بگیریم فعلا این هفته رو سر به سر بریم جلو ببینیم که چه اتفاقی میفته. واسه اینکه این اصلا این مدل حرکت کردن به درد نمیخوره. بله چه کندل خوبی هم داره میبنده، چه کندل پرقدرت خوبی بست. یک ساعت و 10 دقیقه است تازه ما اون تحلیلای اول قبل از باز شدن بازارمون هم که انجام ندادیم چون برقا نبود. ببینید چه معامله طولانی شد، ببینیم میبنده بالاخره یا نه. بله رفت دوباره تا لبه TP2 ما اومد. الان دیگه فکر کنم دیگه ریسک فری ما رو TP1 بزنه. ببین من تو این مسیر کلا میتونستم خودم دست معامله رو ببندم، مهم اینه که پایبند بودن است دیگه، وگرنه میتونستم همین لبه بالا ببندم، میتونستم وسط راه ببندم بگم حالا دیگه نرسیده دیگه بس فلان. کاری که دیروز کردم که کار فوق العاده اشتباهی بود، یک بار انجام دادم، تو اون یک بار هم ضررش رو خوردم. بله تو همون ریسک فری توی TP1 ما معامله بسته شد و حالا امروز با یک ریوارد مثبت ما تموم کردیم. خیلی معامله پرچالنجی بود، خیلی کثیف داره کار میکنه، میبینید فوق العاده کثیف داره کار میکنه، مشخص نیست اصلا میخواد چیکار بکنه.
در صورت فعلا بازار یه مقدار گیجه. میگم توی باز شدنهای بازار خیلی حرکت‌های کند و خیلی فشرده و کثیف کار میکنه. در صورت این هم از معامله امروز ما. خیلی ممنون که همراه هم بودین. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.